خاله جان. چی گفتی؟ باید بریم خونه خاله جون. بابا ازم خواست همراه شما بیام. یه لحظه شوکم کردی. چرا شوکه شدین؟ وقتی دختری به مادرش میگه خاله شوکه کننده است دیگه. آره، اگه یه دختر مادرش رو خاله صدا کنه حتما مادرش شوکه میشه. منظورت چیه؟ هیچی. برین لباستون رو بپوشین، من سبزیه رو خورد میکنم. تو خورد میکنی؟ قدیما که دستت میبرید. قدیما دستم میبرید، الان قوی شدم. اتفاقی افتاده زهرا؟ مامان من صنمم. خودت چت شده؟ چرا امروز انقدر اشتباه حرف میزنی؟ نمیدونم چی به سرم اومده. شما برین، من انجامش میدم. ببینم برادر هنوز خوابه؟ آره، هنوز خوابه. هنوز خوابه؟ ببینم حالش خوبه؟ آره حالش خوبه، اما به نظر یکم پریشون می اومد. کل شب و بیدار بود. بعد از نماز صبحم ازم خواست هیچ کس مزاحمش نشه. سعید. نه نمیخورم. من میرم شرکت با اجازه. یه چیزی بخور پسرم، داره با عشق برات لقمه میگیره. بله میدونم، ولی میلی ندارم. باشه پسرم، یادت که نرفته امشب پدرت همه رو دعوت کرده اینجا. بله یادمه. خودمو سعی میکنم سر وقت برسونم. کت منو بهم میدی لطفا؟ من براش میبرم عمه جان. من برم یه سر به برادرت بزنم و بیام. باشه خواهر. سعید، من حتی حاضر شدم با صنم یه جا زندگی کنم. دیگه چرا ازم عصبانی؟ ببین من ازت عصبانی نیستم، باور کن. سعید، دیشبم تو اتاق نخوابیدی، صبحم صبونه نخوردی. ببین تا وقتی که همه چیز روشن نشه، تا وقتی که صنم نیاد اینجا با من زندگی کنه، نیاد توی این خونه، تا وقتی که همه چیز مرتب نشه، اعصاب من همین شکلی میمونه، همینطوری نگران میمونم. امیدوارم که حال منو درک کنی زهرا. برادر هنوز خوابه؟ آره خوابش خیلی هم عمیقه. خواهر، تو خبر نداری برادر امروز میخواد درباره چی حرف بزنی؟ نه اصلا. اتفاقا ازش پرسیدم اما به هم نمیگه. فکر میکنم امروز قراره یه تصمیم خیلی سختی بگیره. چه تصمیمی عمه جان؟ نمیدونم عزیزم.
اما مطمئنم وقتی عموت نگران چیزی خوابش نمیبره. نمیتونه بخوابه. نمیفهمم چه تصمیمی میخواد بگیره که انقدر مهمه و خودشم خوابش نمیبره. مامان جان نگران نباش، همه چی درست میشه. عمو جان ما رو خیلی دوست داره.